یا بابا چی آوردم؟ حاجی این طلا 18 امنا 24. حالا بذار آقا نادر باز کنه میبینی. ظرفی که برای 50 سال پیشه و درش باز نشده، میخوایم بازش کنیم بعد 50 سال و ببینیم چی داخلش. یا خوده پیغمبر خیلی طبیعی اعلی بهتر، یعنی لنگه اینو جایی پیدا نمی کنید. به نظرت چیه تو این؟ اصلا چی هست؟ حدس بزنید. تا زمانی که درش وا نکردن وقت دارید که بگید چیه بابا؟ بذار باز شود، دیده شود. بذار دوستان بگن دیگه، ما که میدونیم چیه. به نظرت خیار شروع یا چیه؟ عجب خیار شوریه. رب گوتی فرنگی دشت مغانه ای. بله، ظرف اینجا ظرف اصلی که بعد از 50 سال درش باز شد. آجی اصل نیست، چی اصل نیست. ببین بیا اینا، بیار دوربینو بیار ببین. زنبورش هم هست. طلای ناب بیا دوربین نزدیک، بیا یعنی آجی زنبورش همش معجون طلا جایی پیدا نمی‌کنه. جواهر ماشاءالله. بیا این قسمت بگی. اینا می‌بینی اینا همشون زنبورشه. این همه زنبور بعد 50 سال اصل مونده دیگه، سالم مونده دیگه. اصل چیزیه که خراب نمیشه، 100 سال بمونه.